رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. اما کسایی که کمی مردم گپش اعتبار میکنه و وسوسه میکنه، زخرف القول، سخنی که زرندود است، ظاهرش خیلی نیک است لیکن در حقیقت سخت خرابی است. تو گویی برای چی میگه؟ برای چی میگه؟ والا خبر شدم دختری در درس ترجمه میره، من خود دیگه خیر است به خاطر دلسوزی برات میگم که بیا اینقدر وقتی نخوان دختری فان که همینجا در خانه باش. این مردکه اینطور احساس میکنه که آدم چقدر دلسوزه سر من، یادم چقدر دلش میسوزه. دیگه بسیار خطر عظیم است که مرا خبر کرد. راست گفت، والا راست گفت. چی میکنه؟ پدر میاید در دختری خود میگه بچین امی قدر که نخواندی بعد از این دکسیش نشد، امی مسلمانی پدری بابا و اجداد که مانده امی بس ماست. مولا صاحبان برش گفته پشتی گپ نگه، او دینی که از بابا کلانی برد باقی مانده او توری دین نگرم در یک جا هم پیدا نمیشه. یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول، وسوسه میکنه بعضی از یا به بعضی دیگرها سخن زراندوده. تو میگی چقدر دلسوز است لیکن در حقیقت تباید کرد. من دختر میرفت عقیده را یاد میگرفت، سبا مادری خود یاد میداد، 4 روز بعد پدر میشاند به پدر میگفت که پدر جان چیزی را ما یاد گرفتیم که تو یاد نداری، یکت ما بشیده این مجلسی ما. این شیاطین انسی فهمیده که این پدر جان که یک سوغات می آمد یک ماباد این سوغات از ما قطع میشه، این دستکی ما که بوسگکام میخورد حالی دیگه السلام علیکم زیاد شوه السلام علیکم. طریقی سنت یک دست است، 2 دستم پیش نمیکنه. احساس خطر کرده، مجبور است بیچاره، مجبور است تبلیغات کنه، مجبور است تهمت بلگانه، مجبور است که هیاهوی کنه، سر و صدا بکنه. ما چی کنیم؟ ما چی کنیم؟ ما در مقابل هیاهوی جار و جنجال نمی کنیم، در مسائل اختلافی از حد تجاوز نمی کنیم. صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.